با درود فراوان به آموزش‌های آنلاین ویفاکس کالج خوش اومدید. ما تو قسمت سوم می‌خوایم چند تا مثال معتبر از ساختارهایی که تو جلسه دوم بهتون معرفی کردیم بهتون مثال بزنیم. یکی از نکته‌های مهمی که تو این استراتژی باید بهش توجه بکنید، این استراتژی بیشتر در زمانهایی که در واقع کارا هستش برای شما که هیجان غیرمنتظره‌ای تو بازار نباشه. یعنی تو لحظه‌ای که شما دارین معامله میکنید داده اقتصادی منتشر نشه. به خاطر همینه خیلی باید توجه داشته باشیم زمانهایی که داده های اقتصادی از بازار بورس نیویورک به عنوان مثال وقتی منتشر میشه حدالامکان معامله ای رو نداشته باشیم و یا اگر معامله ای رو به صورت فعال داریم معامله رو ریسک فری بکنیم تا اتفاق غیر منتظره‌ای رو برای معامله ما رقم نزنه. حالا چند تا مثال معتبر براتون انتخاب کردم تا بیشتر در مورد این استراتژی با هم صحبت بکنیم. پس با ما روی چارت همراه باشید. اولین مثالی که برای شما در واقع انتخاب کردیم چارت طلا هستش تو تایم فریم 1 ساعته. زمانی که چارت توی باکسی در واقع محسوب میشه و به عبارتی یک روند رنج رو به خودش میگیره، ما تو وسط ناحیه خب سعی میکنیم معامله ای رو نداشته باشیم، به خاطر اینکه خب تو وسط ناحیه اتفاقاتی میتونه بیفته که خلاف روند معامله ما حرکت بکنه و منجر بشه که معامله ما به سمت استاپ لاس نزدیک بشه. اما زمانی که در واقع به سقف یا کف در واقع قیمت میرسه، ما باید منتظر مارکت به این ناحیه ها باشیم. خب زمانی که قیمت تو این ناحیه محصور هستش، خب ضخامت بالایی میشه ناحیه مقاومتی و ضخامت پایینی میشه ناحیه حمایتی. همونجوری که میبینید، من اگه اینو یکم بزرگترش بکنم، خب قیمت با قدرت سقف رو در واقع اومده شکسته، ولی پشتبندش ما یک برگشتی رو به ناحیه تجربه کردیم که البته اینم باید توجه داشته باشیم که تایم فریم توی تایم فریم 1 ساعت هستش و تو تایم فریم های پایین تر این ساختارها میتونه در واقع ساختارهایی رو به ما تشکیل بده که ما اصلا وارد معامله بشیم. ولی الان فقط در مورد تایم فریم 1 ساعته با هم داریم صحبت میکنیم. زمانی که قیمت به باکس ما در واقع برگشت، ما باید منتظر واکنش به ناحیه مقاومتی مهمی که داریم باشیم. خب همونطور که میبینید قیمت مجددا رفته بالای ناحیه مقاومتی ما و باید منتظر برگشت و یا پولبک معتبر باشیم تا بتونیم وارد معامله بای بشیم. خب زمانی که در واقع این ساختار رو ما تو بازار میبینیم، اگر سلرهای قوی تری تو بازار ظاهر میشدن، مثلا میومدن این در واقع ناحیه ها رو تجربه میکردن، ما میتونستیم به فکر معامله سل باشیم و از سقف تا کف کانال معامله سل رو داشته باشیم. اما همونطوری که میبینید مارک کردیم این کندل رو، یک کندل در واقع معناداری از بایرها ما اینجا میبینیم که خب باید صبر بکنیم تا این ناحیه در واقع کندل معتبر رو ببینیم. زمانی که این کندل داره تشکیل میشه، این کندل بزرگتر منظورم هستش، تو تایم فریم های پایین تر شما میتونید در واقع با کندل های معتبری که میبینید وارد معامله بای بشید. اما استاپ لاس و تی پی رو ما چجوری میتونیم تعیین کنیم؟ یکی از نکته‌های مهمی که در واقع توی معامله‌گری وجود داره مسئله استاپ لاس و تی پی هستش. اینکه ما حد ضررمون رو کجا باید در واقع قرار بدیم و تی پی یا تارگتی که از این معامله‌ای که در واقع باز کردیم چه عددی میتونه باشه. ما باید از دیتاهای قبلی استفاده بکنیم تا استاپ لاس و تی پی معتبری تو بازار به دست بیاریم. خب حالا همین رو میخوام بیشتر توضیح بدم. زمانی که شما تصمیم میگیرین تو این ناحیه وارد معامله بای بشید، خب یکی از ناحیه‌های معتبری که میتونید به عنوان استاپ لاس در نظر بگیرید همین ناحیه هستش که میخوام بهتون در واقع نشون بدم. این ناحیه برای ما میتونه ناحیه‌ای باشه که زمانی که قیمت از اینجا برگشت میتونه در واقع ادامه حرکتش رو انجام بده و تا پایین بیاد. پس ما استاپ لاسمون رو میتونیم این ناحیه معتبر در نظر بگیریم که البته
خب با توجه به میزانی که در واقع اون میزان پیپی که تو این فاصله هستش، به عنوان مثال ما از اینجا 54 تا در واقع 68 رو در نظر بگیریم، یه چیزی هولوش 12 پیپ رو باید در واقع به عنوان استاپ لاس در نظر بگیریم. خب هر $1 توی در واقع نمودار طلا 10 پیپ حساب میشه. پس با این حساب زمانی که ما یک استاپ لاس 12 دلاری برای معاملمون در نظر میگیریم، یعنی 120 پیپ ما استاپ لاس تعیین کردیم. و خب با توجه به حجم اکانتی که داریم، با توجه به مدیریت سرمایه‌ای که داریم، بعضیا میگن مثلا ما 2% از اکانتمون رو میخوایم ریسک بکنیم، بعضیا هستن 1% اکانتشون رو ریسک میکنن. خب میزان و حجم در واقع معامله‌ای که وارد میکنن خب متفاوت هستش. خب ما اومدیم استاپ لاسمون رو این ناحیه تعیین کردیم، اما در مورد TP چجوری میتونیم تصمیم بگیریم؟ این یکی از مهمترین نکته هایی هستش که باید بهش توجه بکنیم. خب از گذشته بازار ما میتونیم یه نتیجه‌ای بگیریم و این ناحیه‌ای که هستش، البته این اتفاق نیفتاده، به عنوان مثال ما در واقع الان چارت تو این ناحیه هستش که داریم بهتون نشون میدیم، میخوایم براش TP تعیین بکنیم. زمانی که این قیمت رو من تو بازار تجربه کردم و میخوام که در واقع یک TP رو تعیین بکنم از پایین، باید در واقع ناحیه‌های بالاتر رو مارک بکنم و TP منطقی رو براش به دست بیارم. خب من به راحتی میام این ناحیه رو برای خودم تعیین میکنم و در واقع این قیمت ها تقریبا میشه TP من. پس من میام TP خودم رو تقریبا این عددا قرار میدم که اگه بخوایم حساب بکنیم یک معامله تقریبا 1/3 رو به ما برمغان میاره. البته 1/3 بیشتر هستش. حالا اگه بحث‌های مدیریت سرمایه رو ما بخوایم رعایت بکنیم، خب این عددها میتونه تغییر بکنه. اما این یه معامله جذابی رو به ما داده که خب به عنوان مثال براتون گفتیم. حالا یه موضوع خیلی مهمی هم که باید بهش اشاره بکنیم، موضوع برگشت ها هستش، الگوهای برگشتی که ما تو اینجا داریم. این یک مثال خیلی معتبریه. اگر ما بخوایم اینجا رو یه ناحیه مقاومتی در نظر بگیریم که حالا رنگش هم من به رنگ قرمز در بیارم، اگر این ناحیه مقاومتی رو ما در نظر بگیریم، یه چند تا دیتا میتونیم ازش بگیریم. زمانی که ما از پایین در واقع معامله بای رو در واقع داریم و TP ما تاچ میشه، ناحیه‌های بالاتر، یعنی ناحیه‌های برگشتی که در واقع از بالا تعیین کردیم، خودشون میتونن یک سیگنالی رو برای ما بدن که ما از ناحیه‌های بالاتر وارد معامله‌های سل بشیم. این یه مثال خیلی معتبریه که اگر این ناحیه رو ما در نظر بگیریم، خودش میتونه در واقع این برگشت کندلی، خب ما اینجا اومدیم در واقع بایمون رو گرفتیم و زمانی که بازار داره این عدد کندل ها رو تشکیل میده، خودش میتونه یک معامله سل رو به ما برمقام بیاره که اولین TP ها میتونه همین ناحیه های در واقع حمایتی قبلی باشه. پس ما در واقع با حرکت قیمت ها میتونیم در واقع سناریوهای مختلفی براش بچینیم. حالا مثال های دیگر رو هم داریم که بهش میخوایم اشاره بکنیم. ما یک در واقع مثالی داریم توی در واقع نمودار داو جونز. شاخص داو جونز رو میبینید. خب یک باکسی رو دوباره در واقع براش در نظر گرفتیم تو تایم فریم 1 ساعته و زمانی که یک فشار خیلی مطلوبی رو تو بازار می‌بینیم که قطعاً در واقع یک عامل خارجی یا یک داده اقتصادی باعث شده که این فشار تو بازار تشکیل بشه، منتظر شکست ناحیه میشیم و با در واقع برگشت قیمت به این ناحیه و در تایم فریم های پایین‌تر میتونیم یک معامله اسکلپ خیلی جذابی رو تو این ناحیه داشته باشیم که حالا خب ورود به معامله و استراتژی هایی که در واقع برای استاپ لاس و TP تعیین میکنیم خب خیلی متفاوت هستش.
از اونجایی که خب حجم اکانت های ما فرق میکنه، استراتژی های ما فرق میکنه، استاپ لاس ها میزانشون میتونه فرق بکنه تو معاملات، خب حجم معاملات هم برای ما فرق میکنه. ولی این یکی از جذاب ترین مثال هایی بود که میتونستیم بهتون بزنیم. یه مثال و به عنوان مثال آخر من در واقع از چارت USD CHF براتون آوردم. این یه معامله خیلی بلند مدتی هستش که به ما یک تارگت خیلی جذابی رو داده. اگر تو تایم فریم 1 ساعته این باکس رو در نظر بگیرید، یه فشار خیلی قوی از بایرها رو دیدیم که یک در واقع اتفاقا پولبک جذابی رو هم زدن و اگر ما در واقع یک نقطه ورود مطمئن میخواستیم توی معامله بای داشته باشیم، تقریبا این ناحیه ها بود که میتونستیم یک معامله بای داشته باشیم به استاپ لاس منطقه هایی که توی در واقع این باکس ما هستن. میتونست این ناحیه ها باشه چون واکنش های عجیب غریبی داریم و این در واقع شادویی که تو بازار تشکیل شده میتونستیم استاپ لاس رو اینجا قرار بدیم و یک معامله جذابی رو داشته باشیم که اگه من تایمش رو ببرم بالا، در واقع تو بلند مدت میتونستیم یک تارگتی رو داشته باشیم که اونم تارگتش تیپیش میتونست اینجا باشه. اما یه نکته‌ای هستش، خب در واقع کل این حرکت رو گرفتن یک زمان زیادی رو از ما میگیره. زمانی که ما در واقع یک معامله رو ورود میکنیم باید تیپی های مختلفی داشته باشیم. به عنوان مثال تیپی 1 رو که در نظر میگیریم 50% خروج میزنیم و 50% دیگه رو در واقع در حالت ریسک فری ادامه میدیم. اگر ما این سناریو رو برای این معامله در واقع انجامش میدادیم، میتونستیم با ورودهایی که تو این ناحیه میتونستیم داشته باشیم، اولین یک در واقع سودگیری میتونستیم تو این ناحیه داشته باشیم. تو این ناحیه ها خیلی ناحیه جذابی هستش که میتونه سودگیری داشته باشه. خب البته یک کم هم طول کشیده ها، خب قبول داریم، ولی خب معامله جذابی هستش. اولین تیپی ما میتونست اینجا باشه و بعد از اون باید ریسک فری میکردیم و در واقع در حالت ریسک فری میتونستیم این کل این حرکت رو بگیریم که تقریبا میشه همین منطقه‌ای که قیمت الان رسیده و از اینجا تا اینجا میتونستیم در واقع معامله رو باز نگه داریم. یکی از مواردی که خیلی باید بهش توجه بکنیم اینه که ما تو بازار باید طبق اون ساختارهایی که داریم تمرینای زیادی انجام بدیم تا بتونیم در واقع یک استراتژی در واقع سودده برای خودمون بسازیم. شما روش‌های مختلفی تو بازار می‌بینید که خب هیچ کس هم نقدی به استراتژی‌های دیگه نداره، اما مهمترین نکته اینه که شما در واقع باید اون استراتژی‌ها رو شخصی سازی بکنید و مهمترین نکته هایی که باید توجه بکنید اینه: استراتژی رو که وقتی برای خودتون انتخاب میکنید و اینو شخصی سازی میکنید، مهمترین نکتهش اینه که رعایت اصول سرمایه گذاری و مدیریت سرمایه رو داشته باشین و زمانهایی که داده های اقتصادی منتشر میشن معامله رو باز نکنید و از باز کردن تو مواقع خبر اجتناب بکنید، چون معامله ها در واقع اکثرا نمودارها دچار در واقع هیجان‌های زیادی میشن و میتونه استراتژی های ما رو به هم بزنه و استراتژی ما رو به یه استراتژی ضررده تبدیل بکنه. خب حالا این یک مثالی بود از در واقع استراتژی که توضیح دادیم. خب بهتون توصیه میکنیم که تو چارت های مختلف این استراتژی رو تمرین بکنید. اگر سوالی داشتید میتونید توی دایرکت از ما بپرسین، حتما عکسش رو برای ما بفرستین تا تو جلسات بعدی در مورد عواملی که هیجان ایجاد میکنن تو بازار و چه چارت هایی رو ما باید قبل از ورود به معامله در واقع بررسی بکنیم بیشتر در موردش صحبت میکنیم. خبرهای خیلی مهمی براتون داریم. این استراتژی خیلی تکمیل خواهد شد و جهت اطلاعتون این که ما فعلا در مورد بازار فارکس صحبت میکنیم و قطعا اطلاعاتی در مورد بازار کریپتو و بازار سهام خواهیم داشت که به مرور زمان باتون به اشتراک میذاریم. موفق و پرسود باشید.